سلام به همه فوتبال دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون، کانال دوستان فوتبالی. توی این ویدیو ما می‌خوایم بازی‌های دور یک چهارم نهایی جام آشغال جهان رو پیش بینی کنیم و پیش بینی‌هایی که ما توی دور قبل یعنی دور یک هشتم داشتیم دو تاش اشتباه در اومد که اینتر با فلومیننزه بود که ما پیش بینیمون در واقع صعود اینتر میلان بود که گفتیم که اینتر میلان بازی رو میبره و دقیقاً برعکس شد این پیش بینی ما. و فکر کنم من پیش بینی اینتر میلان و فلومیننزه رو از روی شکم سیری در واقع انجام دادم و اگه مقدار دقت می‌کردم اینکه اینتر میلان الان دیگه اون اینتر میلان قبلی نیست و خیلی تو حاشیه رفته و احساس میکنم که پیش بینی اینتر و فلومیننزه رو از روی شکم سیری انجام دادم و اگه مقدار دقت می‌کردم اینکه اینتر میلان الان دیگه سرمربیشو خب از دست داده، تیم دیگه اون تیم قبلی نیست و یه مقدار تو حاشیه رفته و اگه یه مقدار به این قضیه دقت می‌کردم مسلماً صعود اینتر رو به همین راحتی پیش بینی نمی‌کردم و اون پیش بینی ما اشتباه در اومد، دقیقاً هم برعکس در اومد. یعنی ما میگفتیم که مثلا 2-0 اینتر میلان میبره، 2-0 فلومیننزه بود. در مورد بازی من سیتی الهلال من توی ویدیو گفتم که احتمال داره الهلال بازی رو 90 دقیقه مساوی تموم کنه و به همین راحتی هم من سیتی نمیتونه شکستش بده، ولی خب پیش بینیم در هر صورت صعود منچستر سیتی بود. ولی خب این پیش بینی ما هم برعکس در اومد، یعنی ما میگفتیم مثلا 2-1 یا حالا 1-0 یا حالا این به این حالت در واقع من سیتی صعود میکنه، ولی خب برعکس در اومد، یعنی الهلال 4-3 در واقع من سیتی رو شکست داد و اون پیش بینی ما هم اشتباه در اومد. در مورد پی اس جی و اینتر میامی هم صعود پی اس جی پیش بینی کرده بودیم که خب خیلی‌ها پیش بینی صعود پی اس جی کرده بودن، خیلی راحت بودیم پیش بینی. یه نکته ای هم که هست اینه که ما بازی پی اس جی اینتر رو فلامینگو بایر مونیخ رو گفته بودیم نیمه اولش مساوی میشه و نیمه دومش مثلا بایر مونیخ میاد میبره یا پی اس جی میاد میبره و دقیقاً برعکس شد. یعنی بازی اینتر میامی و پی اس جی نیمه اولش در واقع پی اس جی اومد 4 تا زد، نیمه دوم مساوی تموم شد و از اون ورم فلامینگو بایر مونیخ هم نیمه اولش رو بایر مونیخ برد و نیمه دوم باز مساوی تموم شد، یعنی 1-1 تموم شد. و در واقع پیش بینی ما اینجا در واقع از نظر اینکه ما تو نیمه ها گفته بودیم چه اتفاقی میفته کاملا برعکس در اومد، ولی در کل خب ما پیش بینی بایر مونیخ، صعود بایر مونیخ و صعود پی اس جی رو خب گفته بودیم. در مورد رئال یوونتوس هم در واقع صعود رئال رو پیش بینی کرده بودیم، ولی خب رئال یکیچ برد و صعود کرد مرحله بعد. در مورد بازی دورتموند مونتری دقیقاً پیش بینی ما درست در اومد، یعنی من گفته بودم که بازی 2-1 میشه، ولی خب گفته بودم که دورتموند تو مثلا نیمه دوم در واقع مونتری رو شکست میده و گفته بودن احتمال هر تیم گل میزنن هم زیاده، چون دورتموند تو بازی اخیرش گل خورده بود و پیش بینی ما در واقع تقریبا میشه گفت کامل درست در اومد. و حالا از نظر اینکه من گفته بودم یه نیمه دوم میبره، ولی نیمه اول در واقع دورتموند 2 تا زد و دیگه تا آخر دیگه دفاع کرد و نهایت یه گل خورد و اونم پیش بینی ما در واقع تا حدودی درست در اومد و یعنی دقیقاً من گفته بودم که دورتموند 2-1 مونتری رو میبره و دقیقاً هم نتیجه تکرار شد، یعنی 2-1 دورتموند بردش. توی بازی دوره یک هشتم در واقع دو تا شگفتی رخ داد که فلومیننزه اینتر حذف کنه و منسیتی هم توسط الهلال حذف شد و دو تا شگفتی رقم خورد که خیلی از طرفدارای فوتبال انتظارشون نداشتن. اما دور یک چهارم رو بریم با هم یه پیش بینی بکنیم ببینیم که کدوم تیم‌ها شانس صعودشون بیشتر هست و من پیش بینیم صعود کدوم یک از این تیم‌ها هست. اولین بازی در واقع جمعه 13 تیر ماه برگزار میشه و ساعت 22:30 بین الهلال و فلومیننزه که فلومیننزه ساختار دفاعی خیلی خوبی داره، تو بازی‌های اخیرش فعلا باختی نداشته و از اون ورم الهلال در واقع تونسته با در واقع اینزاگی نتایج خوبی بگیره و الهلال هم تا الان در واقع باختی نداشته و هر دو تیم بدون باختن تا الان. یعنی الهلال یه 1-1 با رئال داشته و در واقع با 2-0 پاچوکا رو برد و با در واقع سالزبورگ هم مساوی کرد و از اون برم فلومیننزه هم نتایج خوبی گرفته و هر دو تیم در واقع بدون باخت تا اینجا اومدن و پیش بینی من برای این بازی در واقع صعود فلومیننزه هست به مرحله در واقع نیمه نهایی. و حالا اینکه بازی مثلا یکیش ممکنه به نفع فلومیننزه تمام بشه یا بره تو وقت اضافه و تو پنالتی ها فلومیننزه صعود کنه، هر کدوم از این حالت ها امکان داره اتفاق بیفته. پیش بینی من برای این بازی، حالا برخلاف خیلی‌ها که مثلا ممکنه پیش بینی کنن که الهلال مرحله بعد صعود می‌کنه، پیش بینی من صعود فلومیننزه مرحله نیمه نهایی. بازی ساعت 10:30 شب برگزار میشه. اما ما بقیه بازی ها در واقع شنبه 14 تیر ماه برگزار میشه که اولین بازی پالمیراس هست با چلسی که ساعت 4:30 صبح برگزار میشه که پیش بینی من برای این بازی صعود پالمیراس هست به دوره در واقع نیمه نهایی. یعنی تو نیمه نهایی به نظر من پالمیراس و فلومیننزه با هم در واقع رو در رو خواهند شد و
چلسی به نظر من توسط پالمیراس حذف میشه. حالا یا توی جریان بازی، یعنی من پیش بینی میگم مثلا حدسم اینه که این بازی رو 2-1 پالمیراس شکست میده چلسی رو، و حدسم اینه که احتمال داره که توی 90 دقیقه هم در واقع این اتفاق بیفته. البته احتمال خیلی زیاد این بازی به وقت‌های اضافه بره و تو وقت‌های اضافه شاید پالمیراس بتونه 1-0 چلسی رو شکست بده یا 2-1 چلسی رو شکست بده. ولی خب پیش بینی من صعود پالمیراس هست به مرحله نیمه نهایی. بازی بعدی بازی پی اس جی بایر مونیخ هست که ساعت 19:30 قرار برگزار بشه و پیش بینی من برای این بازی صعود بایر مونیخ هست به دور نیمه نهایی و این بازی هم بازی پرگلی به نظر من بشه و مثلا 2-2 تمام بشه تو 90 دقیقه یا 1-1 یا 2-2 تمام بشه تو 90 دقیقه و توی وقت‌های اضافه حالا بایر مونیخ بتونه در واقع پاریس سن ژرمن رو یه گل بزنه و حذفش کنه و حدسم اینه که بایر مونیخ در واقع صعود می‌کنه به نیمه نهایی در واقع جام باشگاه جهان. بازی آخرم که رئال دورتموند که ساعت در واقع 22:30 برگزار میشه و پیش بینی من برای مسابقه صعود رئال مادرید هست به مرحله نیمه نهایی و حدسم اینه که 2-1 رئال این بازی رو میبره و صعود میکنه مرحله در واقع نیمه نهایی و توی نیمه نهایی بایرن با رئال در واقع رو در رو میشن و فلومیننزه و پالمیراس هم توی در واقع یک طرف جدول با هم رو در رو خواهند شد و این در واقع پیش بینی های ما بود از دور یک چهارم نهایی جام باشگاه جهان و ببینیم که چند تا از این پیش بینی ها درست در میاد و بعد اینکه حالا تکلیف تیم های صعود کننده مشخص شد میریم و مرحله نیمه نهایی هم پیش بینی می‌کنیم با هم و در نهایت مرحله فینال رو هم با هم داریم و ببینیم که اولین قهرمان این دوره رقابت ها کدوم یکی از این تیم ها قرار باشه. مسلماً که یکی از تیم های اروپایی خواهد بود، یعنی به نظر من قهرمان جام باشگاه جهان از این سمت جدول، یعنی از سمت رئال خواهد بود. رئال، دورتموند و در واقع بایر مونیخ و پی اس جی، یکی از این 4 تیم در واقع قهرمان جام باشگاه جهان خواهد. ممنونم که تا این ویدیو با من بودید. تا یه ویدیو فوتبالی دیگه شما رو به خدا بزرگ می‌سپارم.